این سرزمین وامدار است، وامدار مردمی که امروزه خود را بلوچ می‌نامند و در طول تاریخ در ایالت‌های باستانی مکران، سیستان، توران و کرمان می‌زیستند. این مردمان دلاور بارها در طول تاریخ برای سرزمین خود جانفشانی کردند. در این ویدیو همراه شما خواهیم بود تا نام و یاد بخشی از این قهرمانان را زنده کنیم. این سرزمین دلاوران است، سرزمینی که تاریخ آن پر از حماسه ها و فداکاری است. بر اساس داستان‌های شاهنامه و روایتگری فردوسی، هنگامی که سیاوش برای جنگ با افراسیاب آماده می‌شد، مردم بلوچ در کنار او و در ارتش وی حضور داشتند. این دلاوران با شجاعت و وفاداری به سیاوش یاری می‌رساندند. هم از پهلوی پارس و کوچ و بلوچ، ز گیلان جنگی و دشت سروج. در گوشه دیگر از شاهنامه، هنگامی که کیخسرو برای گرفتن انتقام پدرش راهی می‌شود، بلوچ‌ها را به فرماندهی اشکش و با بیرقی با نماد پلنگ می‌بینیم که فردوسی آنان را اینگونه می‌ستاید: سپاهی ز گردان کوچ و بلوچ، سگالیده جنگ و برآورده خوج. کسی در جهان پشت ایشان ندید، برهنه یک انگشت ایشان ندید. پس از پیروزی بزرگ کیخسرو در این میدان نبرد، او به فرمانده دلیل ارتش بلوچ‌ها فرمان می‌دهد تا جنگ را متوقف سازد. بفرمود تا اشکش تیزهوش، بیارامد از غارت و جنگ و جوش. و در نهایت هم کیخسرو قبل از بازگشت خود، اشکش و سپاهیان بلوچ را به عنوان والیان و نگاهبانان منطقه در ایالت‌های مکران، سیستان، توران و کرمان مستقر می‌سازد. بلوچ‌ها هرگز دل خوشی از بیگانگان نداشتند، به ویژه اسکندر مقدونی. لذا در زمانی مناسب فرصت را غنیمت شمرده و به مقابله با اسکندر مقدونی و سپاهیان وی می‌پردازند، تا جایی که در این راه 3/4 لشکر اسکندر به دست سربازان بلوچ نابود می‌شود. مورخ مخصوص اسکندر در این باره می‌نویسد: هرگز اسکندر را این گونه آشفته و ناراحت ندیده بودم، آن هم در زمانی که سرلشکر همیشه پیروز او شکست خورده بازگشته بود. پس از جنگ و کشمکش با بیگانگان و تحمل ظلم و جور آنان، نهایتاً با شروع مقابله اقوام پارت شرق ایران علیه حکومت بیگانه یونانی تبار در ایران، بلوچ‌ها هم به هم‌نژادان خویش پیوسته و در نبرد آنان را یاری دادند. اولین ارتباط بلوچ‌ها با مؤسسان سلسله اشکانی در دوره تیرداد شکل گرفت. بلوچ‌ها که در اون زمان قدرت رو در منطقه خودشون به نفع دولت چاندراگوپتا موریای هند از دست داده بودند و همچنین از حضور سلوکیان در منطقه ناخشنود بودند، با قدرتگیری ارش بر سلوکیان فرصت رو غنیمت میشمارند. امیر کورنگ زنگنه، میر میران زابلستان و سایر رؤسای اکراد بلوچ از جمله امیر سام براهویی، امیر بختیار ادرگانی، امیر بسران مامولی و امیر ماکک کرمانی در این زمان با هم متحد میشن تا پشتیبان خانواده اشکانی باشن، چرا که اونها رو هم نسل و هموطن خودشون میدیدن. در زمانی که جنگ داخلی فرزندان فرهاد سوم بر سر جانشینی امپراتوری اشکانی زمینه‌های نابودی امپراتوری اشکانی را فراهم می‌کرد و کراسوس امپراتور روم هم خود را برای حمله و آخرین ضربه به اشکانیان آماده کرده بود، بلوچ‌ها با مدعی به حق سلطنت متحد شده و سورنا فرمانده بزرگ در این زمان با تاکتیک‌های جنگی خود موفق می‌شود ارتش کراسوس را به شکل تحقیرآمیزی شکست دهد و تبدیل به افسانه‌ای جاودانه شود. در گوشه دیگر از تاریخ، زمانی که فرهنگ و زبان ما در معرض خطر قرار داشت، باز هم دلاوری از دل بلوچستان برخاست تا از این مرز و بوم دفاع کند. او به خلیفه وقت نوشت: خلیفه شاید خلیفه باشد، اما خلیفه ایران نمیتواند باشد. به یعقوب لیث و دلاوری های این شخصیت بزرگ در این کانال به طور مفصل پرداخته شده است. اما همینجا هم جا داره بگیم که یعقوب نه مخالف اعراب بود و نه مخالف اسلام، اما به این باور رسیده بود که ایرانیان باید خود بزرگ و سرور خیش باشند. در دوران مغول علیرغم سرکوبی پادشاهانی چون تیمور که چندین شهر سیستان و مکران را نابود کرد، مردم بلوچ تا آخرین لحظه در برابر سلطه مغولان ایستادگی کردند.
پس از تسلط مغول‌ها بر بلوچستان، مردمان این دیار با رشادت، فداکاری و فرماندهی میرجلال خان ناجی موفق میشن از سلطه مغول‌ها خارج شن و پس از آن هم تقریباً از زمان مرگ چنگیز تا پایان حضور ایلخانان و تیموریان در منطقه، مردم بلوچ همیشه تا آخر به مبارزه خود ادامه داده و مبارزان و مخالفان مغول‌ها یاری می‌رساندند. در جریان حمله نادرشاه به هندوستان هم فرماندهان زیادی از خطه بلوچستان به وی کمک کردند. در این نبرد 6000 بلوچ نادرشاه را همراهی می‌کردند. کمک مردم بلوچ تا حدی بر نادرشاه تأثیر گذاشته بود که وی پس از بازگشت از هندوستان تمامی زمین‌های متصرف شده را به پاس خدمات مردم بلوچ به والی بلوچستان بخشید و آنها را ضمیمه خاک بلوچستان کرد. همچنین وی بسیاری از شهرها و گذرگاه‌های مهم تصرف شده را به نام فرماندهان بلوچ نامگذاری کرد که از جمله این گذرگاه‌ها کوهستان و گذرگاه بولان رو میشه مثال زد که به نام یاد و خاطر میر بولان ریگی نامگذاری شده. از لحظه‌ای که ارتش متجاوز انگلیس به خاک بلوچستان پا گذاشت و مخالفت‌های شدید مردم این ناحیه روبرو شد، افراد و شخصیت‌های زیادی در سرتاسر منطقه بلوچستان علی‌رغم عدم همکاری حکومت مرکزی به صورت خودجوش با مقاومت خودشون باعث عدم ماندگاری انگلیس در منطقه شدند. نام بردن از همه این افراد و فرماندهان شجاعی که در مخالفت و مقاومت با انگلیس نقش داشتند کار ساده ای نیست. رغم اینکه ما پیشتر به گوشه‌ای از دلاوری‌های منطقه سرحد بلوچستان و مقاومت اونها در برابر انگلیس پرداختیم، اما هنوز هم ناگفته‌های زیادی باقی مونده. در ارتباط با دلاوری‌های مردم این ناحیه اکتفا می‌کنیم به نقل قولی از ژنرال متجاوز انگلیسی ژنرال رجینالد دایر در مورد طوایف مردم بلوچ. طایفه‌های بلوچ ترس نمی‌شناسند و به ندرت از خودشون ترحم نشان میدن. کمتر زمانی پیش میاد که حملات اونها موفقیت آمیز نباشه. به راستی که این سرزمین وامدار مردمانی است که تاریخ را با خون خود نوشته. آنان که در سخت‌ترین شرایط با شجاعت و ایستادگی نام سرزمین خود را زنده نگه داشتند.